سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد سیب زمینی شیرین که موادی مفید و مغذی برای بدن توضیحاتی رو براتون آماده کرده. سیب زمینی شیرین خوشمزه، مغذی و به راحتی طبع میشه و طبع شیرین خاکی اون با ادویه‌های خوش‌طعمی مانند دارچین و جوز هندی به خوبی سازگاره. سیب زمینی شیرین جایگزینی برای سیب زمینی سفید و فواید زیادی برای سلامتی داره. سیب زمینی شیرین در بیش از 400 نوع به بازار عرضه میشه. همه انواع این سیب زمینی سرشار از ویتامین A می باشه. همچنین حاوی ویتامین C و پتاسیم و بتا کاروتینه. سیب زمینی شیرین نسبت به سیب زمینی معمولی کالری بیشتری داره. با این حال محتوای نشاسته و قند کمتر اون باعث شده که سطح قند خون رو ناگهانی افزایش نمیده. در این ویدیو ما در مورد فواید شگفت‌انگیز خوردن روزانه یک سیب زمینی شیرین صحبت خواهیم کرد و در مورد 11 مزیت آن صحبت میکنیم. خواص شماره 1: سیب زمینی شیرین سرشار از آنتی اکسیدانه. آنتی اکسیدان ها موادی هستند که از بدن در برابر آسیب های ناشی از رادیکال های آزاد محافظت میکنند. رادیکال های آزاد میتونن به سلول ها آسیب برسونن و منجر به بیماری و حتی سرطان بشن. یکی از این آنتی اکسیدان های موجود در سیب زمینی شیرین بتا کاروتنه. بتا کاروتن به سیب زمینی شیرین رنگ نارنجی میده و در سلامتی کلی بدن نقش مهمی داره. بتا کاروتن که پرو ویتامین A نیز نامیده میشه، رنگدانه است که در گیاه یافت میشه. در بسیاری از مولتی ویتامین ها و مکمل های غذایی هم مورد استفاده قرار میگیره. این آنتی اکسیدان پیشساز ویتامین A در بدنه. ویتامین A به حفظ سلامت بینایی، پوست و قشای بخاطی کمک میکنه. همچنین برای رشد تولید مس در دوران بارداری بسیار مهمی باشه. خاصیت شماره 2 اینه که منبع خوبی از ویتامین C و B. ویتامین C یک ماده مغذی ضروری برای بدنه. به حفظ سلامت استخوان‌ها و بافت‌ها کمک میکنه و همچنین به ترمیم زخم‌ها و جذب آهن برای تقویت بدن و سیستم ایمنی اون کمک شایانی میکنه. یک فنجان سیب زمینی شیرین آبپز حاوی حدود 28 میلی گرم ویتامین C می باشه که این مقدار حدوداً برابر با 34% از مصرف روزانه توصیه شده برای مردان و زنانی که 2000 کالری در روز مصرف میکنند رو تأمین میکنه. سیب زمینی شیرین همچنین حاوی حدود 20% از نیاز روزانه به ویتامین B6 هم می باشه. این ویتامین به تنظیم خلق و خو و حفظ عملکرد طبیعی مغز کمک میکنه. خواص شماره 3 اینه که راه خوبی برای دریافت بسیاری از مواد مغذی دیگه. زمینی شیرین حاوی مقادیر کمی آهن، مس، روی و منگزه. این مواد معدنی برای حفظ سلامتی و جلوگیری از کمبودها در بدن ضروری هستند. سیب زمینی شیرین حاوی مقدار زیادی نشاسته است که در طی هضم به قند تبدیل میشه. همینطور سرشار از فیبر و کربوهیدرات های آهسته سوز بدن رو فراهم میکنه که میتونه به حفظ سطح انرژی بدون ایجاد جهش در قند خون کمک کنه. سیب زمینی شیرین چربی کمی داره اما سرشار از فیبر غذایی است و برای افرادی که مشکلات گوارشی مانند سندروم روده تحریک پذیر دارند انتخاب خوبی است. محتوای فیبر بالای سیب زمینی شیرین همچنین به تنظیم سطح قند خون کمک میکنه که خطر ابتلا به دیابت رو کاهش میده. سیب زمینی شیرین رو میتوان به روش‌های مختلفی تهیه کرد، از جمله آبپز یا تفت دادن آن با روغن زیتون برای طعم بیشتر. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید. میرسیم به خواص شماره 4 که باعث سلامت روده میشه. سیب زمینی شیرین باعث رشد باکتریای خوب در روده میشه که میتونه به مبارزه با عفونت‌ها و التهاب کمک کنه. همچنین سرشار از پروبیوتیک هاست که فیبرهای غذایی هستند که از رشد باکتری‌های مفید در روده بزرگ حمایت میکنند. سیب زمینی شیرین همچنین سرشار از یک نوع نشاسته مقاومه که باکتری‌های سالم روده رو تقویت میکنه. یک مطالعه منتشر شده در مجله شیمی مواد غذایی نشان داد که سیب زمینی شیرین اثر آنتی اکسیدانی بر بدن داره و برای افرادی که به دنبال کاهش خطر ابتلا به بیماری‌های مزمن هستند انتخاب خوبی است.
شماره 5 اینه که خواص ضد التهابی داره و اون به علت وجود مواد نام کاروتنوئیده. این ترکیب به محافظت در برابر انواع خاصی از سرطان، بیماری قلبی و دژنراسیون ماکولا کمک میکنه. در واقع محققان بر این باورن که کاروتنوئیدهای موجود در سیب زمینی شیرین میتونه به اندازه داروهای ضد التهابی بدون عوارض جانبی مؤثر باشه. شماره 6 مانع از افزایش قند خون میشه. سیب زمینی شیرین با تنظیم سطح قند خون خطر ابتلا به دیابت رو کاهش میده. سیب زمینی شیرین حاوی نشاسته بیشتری نسبت به بسیاری از سبزیجات دیگره، اما همچنان به عنوان غذاهایی با شاخص گلیسیمی پایین در نظر گرفته میشه، زیرا سطح قند خون رو به سرعت غذاها با شاخص گلیسیمی بالا افزایش نمیده. مطالعه در سال 2008 نشان داد شرکت کنندگانی که به جای سیب زمینی سفید سیب زمینی شیرین مصرف میکردند پس از خوردن غذا سطح قند خون پایین تری داشتند. این امر حتی پس از مواد غذایی با شاخص گلیسیمی بالا مانند نان یا ماکارونی پس از آن نیز صادق بود. محققان بر این باورند که این امر به دلیل وجود بتا کاروتین در سیب زمینی شیرینه که به کاهش سرعت هضم کمک میکنه. بنابراین سطح قند خون به جای بالا رفتن مانند زمانی که سیب زمینی سفید میخورید ثابت میمونه. شماره 7 از کاهش وزن پشتیبانی میکنه. سیب زمینی شیرین کم کالریه، فیبر بالا داره و سرشار از مواد غذاییه و همینطور احساس سیری رو در شخص به وجود میاره که به کاهش وزن کمک میکنه. علاوه بر این متابولیسم بدن رو هم افزایش داده و کلسترول رو کاهش میده. سیب زمینی شیرین حاوی نشاسته مقاومی است که توسط بدن هضم یا جذب نمیشه، اما به تغذیه باکتری های مفید موجود در روده کمک میکنه. هنگامی که این باکتری ها نشاسته مقاوم رو هضم میکنه، های چرب با زنجیره کوتاه آزاد میشه که میتونه به کاهش اشتها و افزایش احساس سیری کمک کنه. شماره 8 باعث تقویت سیستم بینایی میشه. ویتامین A سیب زمینی شیرین برای بینایی سالم ضروریه، زیرا به حفظ سطح قرینه کمک میکنه و باعث میشه که در برابر آسیب‌های ناشی از اشعه ماورای بنفش مقاوم‌تر بشه. همچنین به جلوگیری از آب موارد کمک میکنه. در واقع زمانی که این سلول‌ها به دلیل پیری یا بیماری به درستی کار نکنند، چشم توانایی خود رو برای دیدن واضح اشیا دست میده و ممکنه نقاط کور بینایی ایجاد بشه. شماره 9 به تنظیم فشار خون در بدن کمک میکنه. سیب زمینی شیرین برای کاهش فشار خون مفیده، زیرا سرشار از پتاسیمه. این مواد به تنظیم میزان سدیم در بدن کمک کرده و سدیم اضافی میتونه باعث افزایش فشار خون بشه. در یک مطالعه محققان ژاپنی به شرکت کنندگان حدود 100 تا 200 گرم سیب زمینی آبپز رو به مدت 3 ماه ارائه دادند. پس از 3 ماه فشار خون سیستولیک آنها به میزان قابل توجهی کاهش پیدا کرد. خواص شماره 10 اینه که خاصیت مبارزه با سرطان رو دارا می باشه. دانشمندان بر این باورند که عصاره سیب زمینی شیرین میتونه به عنوان یک درمان کننده مؤثر برای سرطان پروستات باشه. یک مطالعه نشان داد که عصاره‌ای از برگ‌های سیب زمینی شیرین رشد سلول‌های سرطانی رو تا 90% در موش‌های مبتلا به سرطان پروستات مهار کرد و همچنین نشان داد که این عصاره باعث کاهش التهاب در این موش‌ها تا 50% در مقایسه با حیوانات مبتلا به سرطان شد. و میرسیم به آخرین خاصیت سیب زمینی شیرین، اینه که عملکرد مغز رو تقویت میکنه. ویتامین A سیب زمینی شیرین به بهبود عملکرد شناختی کمک میکنه. محققان پیشنهاد میکنن که خوردن سیب زمینی شیرین میتونه خطر ابتلا به زوال عقل و بیماری آلزایمر رو کاهش بده. در یک مطالعه محققان بررسی کردند که چگونه آنتی اکسیدان‌های سیب زمینی شیرین بر موش‌های مبتلا به علائم بیماری آلزایمر تأثیر می‌ذارند. آنها متوجه شدند که فعالیت آنتی اکسیدانی سیب زمینی شیرین با کاهش التهاب و آسیب اکسیداتیو به سلول‌های عصبی عملکرد شناختی رو در این موش‌ها بهبود بخشید. به یاد داشته باشید از افزودن شکر یا روغن به آب در هنگام پخت و پز بر روی سیب زمینی شیرین خودداری کنید، چون این کار فقط کالری و چربی غیر ضروری رو در بدن افزایش میده.
دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتر این ویدیو رو توسط کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.